سلام، سه‌شنبه 14 تیر ماه 90، 5 جولای 2011 میلادی در مورد 15 موضوع امروز صحبت می‌کنم. موضوع اول اینکه کمپین حقوق بشر خبر میده از اینکه 25 اعدام پنهانی در زندان قزل‌حصار اتفاق افتاده و نه خانواده‌های زندانیا مطلع شدن نه وکلاشون، ظاهرا همه هم به جرم مواد مخدر. همینطور 7 اعدام هم در زندان اوین گزارش شده که 6 نفر اونها را از زندان قزل‌حصار آورده بودن و 1 نفر را از زندان شهید رجایی. همینطور 1 اعدام هم به جرم قتل در مشهد اتفاق افتاد. به این ترتیب ماشین اعدام در ایران پشت هم قربانی میگیره و کماکان رتبه اول دنیا رو به نسبت جمعیت برای جمهوری اسلامی ایران رقم میزن. نکته دوم این که مبارز سیاسی کرد در زندان رجایی شهر که دست به اعتصاب قضا زده بودند، ابراهیم سیدی تصمیم گرفت به اعتصاب قضای خودش پایان بده، اما انور خضری و کامران شیخی کماکان در اعتصاب قضا هستند. خواسته ساده این مبارزین کردین است که از بند زندانیان عادی و خطرناک به بند سیاسی منتقل بشه. نکته سوم اینکه آقای حسن یونسی، پسر علی یونسی، وزیر اطلاعات دولت آقای خاتمی، به 1 سال حبس، 5 سال محرومیت از وکالت و 6,000 تومان جریمه نقدی بدل از 2 سال حبس محکوم شد. نکته چهارم این که ایوب قنبرپوریان، کارگر ساختمانی 20 ساله‌ای که اهل روستاهای لرستان هست و در ناآرامی‌ها و تظاهرات بعد از انتخابات دستگیر شده و به 3 سال و 4 ماه حبس محکوم شده، به گفته هم زندانانش او دچار افسردگی و ناراحتی روحی است و هرچه زودتر باید از زندان آزاد بشه. نکته پنجم این که خطر قطع نخاع آقای دکتر قاسم شعله سعدی به تایید پزشک زندان اوین هم رسیده و او هم نوشته که آقای دکتر شعله سعدی نیاز به جراحی فوری داره و با کوچکترین ضربه یا ناملایمی ممکن است که دچار قطع نخاع بشه. اما مقامات امنیتی از انتقال دکتر شعله سعدی به بیمارستان و جراحی او جلوگیری میکنند. قبل از اینکه دکتر شعله سعدی دستگیر بشه، تمام مقدمات رو فراهم کرده و در اینکه به بیمارستان برای جراحی بره. نکته ششم اینکه رئیس مجلس آلمان و عکاسان مطبوعات آلمان درخواست‌های رو به قوه قضاییه ایران فرستادن و خواستار آزادی مریم مجد، خبرنگار عکاس زن ورزشی در ایران شد. نکته هفتم اینکه نیروی انتظامی در کردستان بدون مجوز در شهرهای مختلف حمله به منازل رو آغاز کرده و آنتن‌های ماهواره‌ای رو جمع می‌کنه از ترس اینکه مردم منابع خبری غیر از صدا و سیما داشته باشند که در مورد اکثریت مردم هم همین صدق می‌کنه. نکته هشتم اینکه گزارش وزارت خارجه امریکا در خصوص قاچاق انسان منتشر شده و به موجب این گزارش کشورهای لیبی، برمه، سودان و ایران بدترین وضعیت رو در قاچاق انسان در دنیا دارا هست. نکته نهم اینکه سایت هفته صبح که نزدیک به آقای رحیم مشایی و اطرافیان آقای احمدی نژاد هست، جواب آقای عزیز جعفری رو داده و گفته که اگر ممکن است توضیح بدید که نقل و انتقال کالاهای خاص در مرزهای آبی جنوبی و مرزهای خاکی شرق کشور چگونه اتفاق میفته. وقتی صحبت از کالاهای خاص میشه، به خصوص ممکن است که در اون قاچاق سیگار، مواد مخدر، مشروبات الکلی و موارد دیگه هم باشه که چندین سال خیلی ها مطرح میکنن که قاچاق این مواد در کشور هم به دست سپاه و از اسکله‌های خاص خودش اونها را انجام میده، غیر از کالاهای مختلف مصرفی که وارد. نکته دهم اینکه آقای محمد کرمی راد، نماینده مجلس
و از سرداران سپاه اعلام کرده که ما سرباز ولایتیم، آقا اگر بگویند کلاه بیاوریم ما میدونیم چه ببریم. مراد این است که سر میبریم میبریم. قاعدتا این سپاهیایی مثل آقای کرمی راد با دست بازی که در قاچاق مواد مخدر و کالاها و صد تا چیز دیگه دارن، باید هم برای آقای خامنه ای آدم بکشن. نکته 11 اینکه لباس شخصی های تحت فرمان سپاه در مجلس ختم آقای صدوقی حمله کردند، سعی کردند به هم بزنن، شعار دادن و به این ترتیب حتی به ختم روحانی که فرزند آیت الله صدوقی هم بوده رحم نکردن. نکته 12 اینکه آقای خامنه ای در صحبتی که به مناسبت 3 شعبان داشته از سپاه پاسداران دفاع کرده، از عمل کردش همون جوری که یک روزی ایشون خودش رو کاملا دفاع کرده از احمدی نژاد و تمام مسئولیت عمل کرد احمدی نژاد گردن اوست، تمام مسئولیت عمل کرد آدمکشی، قاچاق، فساد و ده ها تباهی دیگه این سپاهی های موجود هم گردن آقای خامنه ایست، به خصوص با این دفاعیات یک جایی که ایشون کرده و گفته تمام این تاریخ 32 سال نشون میده که سپاه در خط امام حسینه. البته آقای خامنه ای خیلی هم دعوت به وحدت کرده، به نظر میرسه خیلی دلش میخواد که این دعواها صورت نگیره، مثل آقای خمینی که دائما یک موقع میگفت همه با هم وحدت و نمیفهمید آقای خمینی که مکانیزم وحدت واقعی در سیاست دموکراسی و حاکمیت صندوق رأیه. آقای خامنه ای هم نمیداند که اختلافات سیاسی باید با صندوق رأی حل بشه، وگرنه حل ناشدنی است و صد بارم که ایشون دعوت بکنه فایده ای نداره، کما اینکه دور بریای خودش مثل گرگ گرسنه به جون همدیگه افتادن. نکته 13 اینکه آقای منتجب نیا قائم مقام حزب اعتماد ملی گفته شرایط برای حضور اصلاح طلبان در انتخابات مساعد، اما ایشون نگفته چه مساعدتی در فضای سیاسی میبیند که فکر میکنه ایشون و دوستانشون میتونن برن و در یک انتخابات از مردم رأی بگیرن. جالبه در همین صحبت آقای منتجب نیا گفته اگر این دولت انتخابات برگزار کنه خالی از شبهه نخواهد بود، اگر قرار باشه این دولت برگزار نکنه میماند شورای نگهبان، که بعید میدونم آقای منتجب نیا ارادتی هم به شورای نگهبان داشته باشه و معلوم نیست پس کی باید انتخابات برگزار کنه. اون چیزی که مخالفین میگن که حاکمیت صندوق رأی وقتی محقق میشه که همه نیروها، همه گرایش ها با همه آرا، حتی کسانی که خواستار تغییر قانون اساسی هستند، بتوانند در انتخابات آزادی شرکت کنند که زیر نظر سازمان‌های بین المللی باشه. آقای منتجب نیا هیچ کدوم از این مطالب رو معلوم نکرده و به نظر میرسه که صحبت ایشون از ناپختگی کامل سیاسی رنج میبره، امری که به نظر من در این روزها دوستان دیگه ایشون هم به این مسیر دارن میرن و به نظرم آب به آسیا با آقای خامنه ای میریزن، چون بیش از هر زمانی آقای خامنه ای احتیاج داره که بگه یک انتخاباتی برگزار شد که اصلاح طلبان درش هستن، تا به این ترتیب هم موسوی و کروبی رو کنار بذاره منفرد بکنه و کاسه کوزه رو سرشون بشکنه و هم اینکه مشروعیت از دست رفته شو بلکه بتواند در 1% جبران بکنه. البته اشتباه بزرگ امثال آقای منتجب نیا این است که اگر در مسیری که آقای خامنه ای میخواد حرکت بکنند اونها هم به سرنوشت آقای خامنه ای در چشم ملت دوچار خواهند شد. نکته 15 اینکه در همایش حامیان ولایت که امروز برگزار میشه قرار است آقای قالیباف صحبت کنه. دعوت آقای قالیباف برای این صحبت کاملا تایید میکنه اون اتحادی رو که پشت پرده با سپاهی ها به خصوص سپاه تهران ایشون پیدا کرده. نکته 14 اینکه زشترین چهره مداهنه
و چاپلوسی رو در مصاحبه آقای علی لاریجانی با خبرگزاری فارس میشه مشاهده کرد. آقای لاریجانی گفتن اگر رهبری نظرش در مورد مصوبه ای از مصوبات مجلس متفاوت با مصوبه مجلس باشه، ما اون مصوبه رو عوض میکنیم. خلاصه یعنی اینکه مجلس هر چه آقا بگوید میرن انجام میدن و به این ترتیب کاملا آقای رئیس مجلس فعلی نشون میده که هیچ استقلالی قرار نیست که این مجلس و مجالس بعدی داشته باشن. امثال آقای منتجب نیا رو باید ارجاع داد به مصاحبه آقای علی لاریجانی تا بدانند که چگونه مجلسی در واقع در جمهوری اسلامی دیگه شکل گرفت. و نکته آخر این که آلودگی دیه دریای خزر 100 برابر حد مجاز شده، ظاهرا علت اون ورود فاضلاب شهری و نبودن سیستم تصفیه خانه هاست که بیش از 4.5 میلیون سکنه ساحل دریا با این آلوده کردن دریای خزر و زیست محیط اون رو و سلامت کسانی که هستن رو به خطر انداختن. به هر صورت در همین مسیر مسئله محیط زیست ایران، امسال خشکسالی هم مشکل بزرگی است که صحبت از بیش از 76% خشکسالی در کشور هست که بسیار بسیار نگران کننده است برای نه فقط کشاورزی و دامداری کشور، بلکه حتی برای آب آشامیدنی پاره ای از بخش‌های مملکت. اندکی صبر، سحر نزدیک است تا فردا شاد، پیروز، موفق و سرفراز باشید. به امید پیروزی ایران و ایران.